امشب در 24 رئیس جمهوری آمریکا با حمله به منتقدان توافق احتمالی با ایران میگه مخالفان چیزی نمیدونن. ترامپ گفته سیاست‌های اوباما در قبال جمهوری اسلامی باعث وقوع جنگ شد. گزارش‌ها میگن توافق تهران و واشنگتن وارد مرحله تعیین تکلیف ذخایر اورانیوم شده. رویترز میگه قالیباف و عراقچی در میانه رایزنی‌های حساس تهران و واشنگتن راهی دوحه شدن. همزمان رسانه‌های حکومتی ایران از تلاش برای آزادسازی اموال بلوکه شده خبر دادند. نگرانی‌ها در اسرائیل از تفاهم احتمالی تهران و واشنگتن. رهبر اپوزیسیون اسرائیل میگه این توافق هیچ یک از اهداف اسرائیل در جنگ رو تامین نمی‌کنه. و انتقاد برخی گروه‌های درون حکومت ایران به شیوه مذاکرات. بعضی نمایندگان مجلس میگن نباید هیچ تعهدی پذیرفته بشه که به تضعیف قدرت بازدارندگی منجر بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. در ادامه مذاکرات آمریکا و جمهوری اسلامی دونالد ترامپ گفته گفتگوها خیلی خوب پیش میره، اما هشدار داد یا یک توافق تاریخی حاصل میشه یا اصلا توافقی در کار نخواهد بود. ترامپ همینطور گفته با رهبران عربستان، قطر، ترکیه، پاکستان، مصر و چند کشور دیگه درباره پیوستن به پیمان ابراهیم صحبت کرده تا به گفته او خاورمیانه وارد مرحله‌ای تازه بشه. ترامپ گفته اگر توافق نشه آمریکا قدرتمندتر از همیشه برمیگرده. ترامپ همینطور در تروت سوشال از منتقدان توافق احتمالی با ایران به شدت انتقاد کرده و گفته بسیاری از اونها حتی از جزئیات مذاکرات خبر ندارند. ترامپ در این پیام برخی جمهوری‌خواهان منتقد و دموکرات‌ها رو ضعیف و بازنده خونده و همینطور باری دیگه از برجام دولت باراک اوباما انتقاد کرده و گفته دولتش توافقی مشابه اون امضا نخواهد کرد. ساعتی پیش هم در مراسم روز یادبود برای گرامیداشت و ادای احترام به کشته‌های نیروهای نظامی آمریکا ترامپ گفت اجازه نخواهد داد ایران به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. در عملیات خشم حماسی 13 سرباز ارزشمند و انسان خاص را از دست دادیم. این مردان و زنان فوق‌العاده جان خودشون رو فدا کردند تا مطمئن بشن که بزرگترین حامی دولتی تروریست در جهان هرگز به سلاح هسته‌ای دست پیدا نخواهد کرد. بله، آنها هرگز سلاح هسته‌ای نخواهند داشت. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، شواهد نشون میده که به نظر خیلی نزدیک هستن به یک توافق احتمالی، اما هر دو طرف میگن که این پایان ماجرا نیست، ممکنه همه چی به هم بخوره. اتفاقی که شنبه و یک شنبه ویکند آخر هفته ما افتاد حاکی از این بود که ما بیش از پیش به یک توافق یا شاید در این مرحله بهتر باشه بهش بگیم تفاهم نزدیک شدیم. اما اون چیزی که آقای ترامپ امروز در تروت سوشال منتشر کرد و اون جمله اولی که نوشته باز اون دوگانه یا جنگ یا توافق رو داره مطرح میکنه. یعنی انگار حداقل در سطح کلام رئیس جمهوری آمریکا ما دوباره برگشتیم به هفته گذشته که اون زمان هم میگفت یا بیاین توافق بکنید یا دوباره بهتون حمله میکنم. دوباره اون رو تکرار کرده امروز و میگه با این تفاوت که حملات بسیار سنگین‌تر و وسیع‌تر خواهد بود هیچ کسی مایل نیست که چنین اتفاقی بیفته و باز این رو تکرار کرده که اگر یک توافق خوب به دست نیاد اصلا توافق نخواهم کرد. و خب این تلقی وجود داشت حداقل در روز شنبه بعد از اینکه با رهبران منطقه صحبت کرد که یک توافق خوب به دست آمدنی است. آقای روبیو هم اظهاراتی رو انجام داده فرداد، اون رو هم میشه روی حساب این گذاشت که یک حرکتی انجام شده، رو به جلو پیشرفتی وجود داشته. آقای روبیو میگه که آن چیزی که پیش رو داریم یک چیز استخواندار قوی هست که میتونه باعث بشه تنگه هرمز باز بشه و از اونجا به بعد ما بریم وارد مذاکرات جدی و کوتاه و هدفمند بشیم در رابطه با بحث هسته‌ای. اما آقای ترامپ اتفاق دیگری که افتاده و اقدامی که انجام داده اینه که الان انگار که بحث آتش بس با جمهوری اسلامی و به تفاهم رسیدن رو پیوند زده به بحث پیمان ابراهیم. در 48 ساعت گذشته ایده پیمان ابراهیم رو مطرح کرد، بازی کرد با این ایده، گفت که من تلفنی یک
مجموعه رهبران رو دور هم جمع آورده بود، از السیسی مصر بگیر تا آسم منیر پاکستان، ترکیه، کشورهای حاشیه خلیج فارس، و بعد از اون روز شنبه با نتانیاهو صحبت کرده بود و گفت ای کاش بشه که یک روزی همه با هم بتونن با یک تلفن با همه با هم صحبت بکنن. اینطور بحث پیمان ابراهیم رو آورد وسط تا امروز که انگار یک شرط گذاشته و الزامی اعلام کرده برای همه کشورهای منطقه یا همه اونهایی که من روز شنبه باشون تلفنی صحبت کردم، برای همه اونها لازمه و ضروری است که پیمان ابراهیم بپیوندن. میگه که شاید یک دو کشور باشن که بنابر ملاحظاتی نخوان این کارو بکنن، من درک میکنم، ولی بر بقیه واجبه که به این پیمان بپیوندند، امضا بکنند. عربستان سعودی و قطر در صف اول باید این کار رو انجام بدن و بقیه هم باید بهشون بپیوندن و در ادامه میرسه به جایی که شاید جمهوری اسلامی هم بخواد بیاد پیمان ابراهیم رو امضا بکنه. 5000 سال تنش و خصومت و دشمنی و جنگ در خاورمیانه به این ترتیب میتونه تموم بشه. یک اتفاق تاریخی است. روشن نیست که چطور این رو پیوند زده به اون. از طرفی ما از سمت عربستان سعودی میدونیم که پیمان ابراهیم یا عادی سازی روابط با اسرائیل که اسمش پیمان ابراهیمه، اون رو پیوند زده به تشکیل دولت فلسطینی. الان همه اینها به نوعی با هم در ارتباط هستند و جزئیات توافق هم اون چیزی که اینجا داره منتشر میشه. خب انتقادات با آقای ترامپ بسیار زیاده. کاری که از صبح کرده در سوشال اینه که تصاویری از اوباما منتشر کرده و اینکه او بوده که پول به جمهوری اسلامی داده، اینکه من توافق بهتری رو انجام خواهم داد، اینکه دموکرات‌ها بازندن، هیچی نمیدونن، هیچ سرشون نمیشه و فکر میکنن من توافق شبیه برجام انجام خواهم داد. این اتفاق نخواهد افتاد و من میتونم به یک توافقی به دست بیارم که دموکرات‌ها خوابش رو هم نمیدیدن. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما. CBS نیوز به نقل از 2 مقام منطقه‌ای آگاه و 1 مقام ارشد آمریکایی گزارش داده توافق احتمالی آمریکا و جمهوری اسلامی شامل تعیین تکلیف ذخایر اورانیوم با غنای بالا بر اساس سازوکاری خواهد بود که در مذاکرات آینده میان دو طرف نهایی میشه. بر اساس این گزارش تفاهم‌نامه احتمالی همینطور بازگشایی فوری تنگه هرمز از سوی جمهوری اسلامی و تعهد تهران به خودداری دائمی از تولید سلاح هسته‌ای رو در بر میگیره. CBS نیوز گفته بررسی دارایی‌های مسدود شده ایران و تحریم‌ها هم قراره در مذاکرات آینده و بر اساس میزان پایبندی تهران به تعهداتش دنبال بشه. مرضی حسینی خبرنگارمون از استودیوی ما در واشنگتن به ما پیوسته. مرضی، اگر این گزارش‌های اولیه درست باشه به نظر میسه که دست کم در مرحله اول فعلا حرفی از اورانیوم غنی شده نیست. دقیقاً همینطوره. البته گزارش‌ها هنوز و همچنان متناقض هست فردا و بعضاً گزارش که 1 ساعت بعد منتشر میشه گزارش قبلی رو نقض میکنه. در نتیجه حاله‌ای از ابهام هست در خصوص آنچه که بر روی میز مذاکره قرار داره. اما تا به اینجای کار میدونیم که آنچه که در موردش دارن صحبت میکنن بیش از این که در واقع یک معاهده باشه، بیشتر یک آتش‌بس، یک تمدید آتش‌بس هست به مدت 60 روز که گفته میشه بر اساس گزارش‌ها در این بازه زمانی 60 روزه دولت آمریکا ملزم شده یا متعهد شده 12 میلیارد دلار از پول‌های بلوکه شده جمهوری اسلامی که در قطر هست رو آزاد بکنه و این بخشی از آزادسازی پول هست که قرار هست به طور کلی مجموعاً 25 میلیارد دلار باشه. و در قبال این جمهوری اسلامی متعهد شده به مرور نه تنها تنگه هرمز رو بازگشایی بکنه بلکه عملیات مین‌روبی رو هم خود جمهوری اسلامی انجام بده با هزینه خودش و با مسئولیت خودش. و وقتی این مرحله اول عبور کرد و به طرفین به تفاهم رسیدن و بعد در مرحله دوم برسن در خصوص مسئله هسته‌ای بخوان صحبت بکنن، این جزئیاتی هست که اگرچه مبهم، اگرچه متناقض تا به اینجای کار ما می‌دونیم، اگرچه ترامپ حاضر نشده بیشتر در موردش صحبت بکنه، اما یک موجی از انتقاد رو اینجا در واشنگتن به همراه داشته. یعنی صحبت از دموکرات‌ها نیست که فرهاد، در میان جمهوری‌خواهای در واقع نفاق و در واقع شکاف به شدت زیاد شده در طول ساعات گذشته. به شدت دارن به هم حمله میکنن. افرادی که عملاً از حامیان و در واقع سرسپردگان ترامپ محسوب میشدن به خاطر این توافق بد، چیزی که اونها اسمش رو گذاشتن، واقعا در واقع بدترین الفاظ رو علیه همدیگه استفاده میکنن. از کلمه شرور، از کلمه احمق، از کلمه لوزر، اینها ادبیاتی هستن که من میبینم علیه همدیگه استفاده میکنن. در کنگره آمریکا اگر بخوام مشخصا بهش اشاره بکنم، سناتور لیزی گراهام، سناتور تد کروز، سناتور ویکر، جان بولکون، دیگه از افراد جنرال فلین و همه افرادی که مشخصا در بازه زمانی فعلی فکر میکنن که
ترامپ اگر قرار باشه این توافق رو امضا بکنه عملاً نه تنها باخته بلکه اونها رو هم در زمره بازنده ها قرار داده، به خاطر اینکه این سناتورها بعضاً پایگاه‌های مردمی خودشون رو در خطر انداختن. خطاب به ترامپ دارن میگن شما 11 هفته پیش اومدی از کلمه توتال سرندر استفاده کردی. در طول این 11 هفته گذشته ما باک‌های بنزین خودمون رو 2 برابر پر کردیم. پایگاه‌های مردمی رو به شدت با چالش مواجه کردیم، به خاطر اینکه از نظر ما ارزش داشت که در قبال از بین رفتن جمهوری اسلامی همه این هزینه‌ها داده بشه. اما در بازه زمانی فعلی چیزی که سناتور ویکر به ترامپ گفته، خطاب به ترامپ میگه یعنی حیف اون کاغذی که تو چنین توافقی رو روی اون امضا بکنی، یعنی ارزش اون کاغذ رو هم زیر سوال بردی. اما از طرف مقابل در خصوص این محتوای مبهم میز مذاکره ما می‌بینیم واکنش قانونگذارا هم مهم است. تنش زیادی رخ داده بین سناتور کروز، سناتور لینزی گرام. سناتور لینزی گرام در ابتدای امر انتقاد کرد، منتها خیلی هوشمندانه و خیلی استراتژیک بعد از 1-2 ساعت خودش رو برد دوباره در پایگاه ترامپ و گفت اگر قرار هست که ما در واقع دستاورد صلح ابراهیم رو داشته باشیم ارزشش رو داره به تمام این مسیری که طی رفته و داره سعی می‌کنه که مثل ترامپ در واقع یک ادبیات تازه‌ای از پیروزی در این جنگ رو به نوعی ارائه بده. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن. در ادامه تحولات منطقه و رایزنی‌ها بر سر توافق احتمالی میان تهران و واشنگتن، خبرگزاری رویترز گزارش داده هیئتی بلندپایه از جمهوری اسلامی به ریاست محمد باقر غالیباف رئیس مجلس و عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی وارد دوحه شده. بر اساس این گزارش مقامات ایرانی قرار با نخست وزیر قطر درباره پرونده اورانیوم با غنای بالا، تنگه هرمز و احتمال آزادسازی دارایی‌های مسدود شده ایران گفتگو کنند. خبرگزاری فارس وابسته به سپاه هم گفته رئیس کل بانک مرکزی برای بررسی آزادسازی اموال بلوکه شده این هیئت رو همراهی میکنه. همزمان خبرگزاری تاس از گفتگوی تلفنی ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه و پادشاه بحرین درباره تحولات منطقه خبر داد. بلومبرگ میگه شرکت نفت ابوظبی در هفته‌های اخیر با استفاده از ناوگانش و به کارگیری روش‌های خاص صادرات نفت و گاز از خلیج فارس رو ادامه داده. بر اساس این گزارش برخی نفتکشان با خاموش کردن سامانه‌های رادیویی هنگام عبور از تنگه هرمز موفق شدند محموله‌ها رو جابجا کنند. همزمان قطر هم به صورت نامحسوس صادرات گاز طبیعی مایع رو از تنگه هرمز ادامه داده و دست کم یک کشتی اماراتی در مسیر چین رصد شده. اگرچه حجم این انتقال‌ها هنوز با سطح تجارت پیش از جنگ فاصله داره، اما به گفته بلومبرگ این تحرکات نشان دهنده تلاش تولید کنندگان انرژی منطقه برای حفظ جریان صادرات و ایجاد موازنه میان فشارهای ایران و آمریکاست. علی سدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سدزاده، این سفر هیئت نسبتاً بلندپایه به دوحه آیا نشان از این نداره که کار به یک جای جدی رسیده که رئیس بانک مرکزی هم غالیباف و عراقچی رو داره همراهی میکنه؟ کاملا، چون مسئله بر سر آزادسازی دارایی‌های ایران در قطره که گویا نصفش رو میخوان آزاد کنن و باید خب انتقال 11 میلیارد به ایران خودش یک وسایل امکانات یا پیش درآمدهای لوجستیکی میخواد و همین علت رفتن اونجا تا این مقدمات رو آماده کنن. و جالب این هست که عاصم منیر هم به اصطلاح فرمانده ارتش پاکستان که نقش اصلی رو داشته در این کار به چین رفته و از چین خواسته که به ایران فشار بیارن که اونها دیگر موانعی ایجاد نکنن و فکر میکنم که ما در حد اکثر 2 روز آینده با یک تفاهم بین ایران و آمریکا روبرو خواهیم بود. ولی مسئله برای کشورهای خلیج فارس یک مخمسه هست، یعنی از یه طرف نمیخوان جنگ رو، از یه طرف تقریبا همشون، حالا کم و بیش داره، فرض کنید قطر و عربستان سعودی بیشتر ولی امارات متحده عربی کمتر، ولی همشون با همدیگه خواهان پایان جنگ بودن، چون میدونن که اگر جنگ ادامه پیدا بکنه تنها هدف جمهوری اسلامی خواهند بود، چون جمهوری اسلامی که امکان حمله به آمریکا یا به اسرائیل نداره، یا وقتی حمله میکنه تقریبا بالای 90% پرتابهاش گرفته میشه و این کشورها هستند که مورد حمله قرار میگیرن. ولی اگر موافقت بکنن با به اصطلاح یک تفاهمی بین آمریکا و جمهوری اسلامی، باز هم برگشتن به بعد از جنگ و شرایط نامعینی، یعنی در حقیقت جمهوری اسلامی با این تهدید همیشه باقی میماند. جمهوری اسلامی با
تهدیدش در مورد تنگه هرمز هم باقی میمونه و مسئله براشون حل نشده. اینه که به خصوص امارات متحده عربی سعی میکنه که با کمک اسرائیل شاید بتونه خطرات رو کمتر کنه. این جمله هم که ترامپ گفته که این کشورها به پیمان ابراهیم ببندن، در حقیقت داره همین حرف رو میزنه و داره در حقیقت میگه که شما انتظار پشتیبانی و دفاع آنچنانی از من نباید داشته باشید و اگر با اسرائیل همکاری بکنید شاید بتونید از امکانات دفاعی اسرائیل بهتر بهره برداری کنید. چقدر واقع بینانه است واقعا آقای سعدزاده این حرف پیوستن کشورهای مثل قطر و عربستان به پیمان ابراهیم؟ سعودی‌ها خب به خصوص در این حدوداً یک سال اخیر موضعشون رو بسیار تغییر دادن. قطری‌ها حتی یک بار از سمت اسرائیل مورد حمله قرار گرفتن. الجزیره لحنی بسیار ضد اسرائیلی داره. اصلا چقدر واقعا چنین سناریویی محتمل هست که اونها هم بپیوندن؟ تقریبا غیر محتمله، به خصوص این که قطر و عربستان سعودی و ترکیه و پاکستان دارن وارد یک اتحاد با همدیگه میشن. یعنی در حقیقت اون قرارداد امنیتی که بین پاکستان و عربستان سعودی وجود داره و این خودش یکی از دلایل اصلی هست برای به اصطلاح فعالیت زیاده حد پاکستان که کار به اونجایی نرسه که بخواد در کنار عربستان سعودی علیه ایران وارد مخاصم بشه، چون به هر حال اون پیمان میخواهد از پاکستان. ترکیه هم داره میبینه از نظر به اصطلاح نزدیکی سیاسی و نزدیکی اسلام سیاسی که با قطر داره بیمیل نیست که به چنین اتحادی بپیونده. به عبارت دیگر در منطقه داره یه اتحادهایی شکل میگیره که این اتحادها برخلاف اتحادهای گذشته است و کسی هم در حقیقت مسئولیت اصلی این حملات رو به عهده نخواهد داشت. ولی من فکر میکنم این نزدیکی قطر و عربستان سعودی به پاکستان که احتمالاً ترکیه هم سعی میکنه بهش نزدیک بشه، بیان این هست که اینها کاندیدای وابسته شدن یا پیوسته شدن به پیمان ابراهیم نیستند. آقای سعدزاده، ظاهر چیزی که احتمالاً توافق ایران و آمریکا خواهد بود و بازم تکرار میکنم ظاهرش، چون واقعا جزئیاتی به دست ما نرسیده، خیلی جالب به نظر نمیرسه، دست کم برای کشورهای منطقه، برای خود ایالات متحده حتی حرف از خروج اورانیوم غنی شده دست کم در این مقطع نیست. آیا فکر میکنید که این بخشی از یک بازی است، آقای ترامپ داره فرصتی میخره، یا واقعا همین انتقاداتی که حتی متحدان جمهوری خواهش هم ازش دارن مطرح میکنن به جا هست و منطقه داره وارد یک فاز جدیدی میشه که احتمالاً جمهوری اسلامی خیلی قلدرتر از گذشته از اون بیرون خواهد آمد؟ من فکر میکنم که ایالات متحده آمریکا، شخص ترامپ دیگه وارد یک درگیری نخواهد شد یا نمیخواهد بشه، لااقل تا انتخابات میان دوره‌ای مجلس که در نوامبر آینده خواهد بود هرگز وارد نخواهد شد، چون میخواد که به هر قیمت شده انتخابات میان دوره‌ای نوامبر رو ببره. بخشی از به اصطلاح انتخابات این میان دوره‌ای به اصطلاح مقدماتش، قسمت اولش در همین ماه ژوئن برگزار میشه. اینه که دو تا به اصطلاح ترمین بوده، دو تا وقت بوده که باعث شده که این اصرار بکنه ترامپ که یک تفاهمی وجود، یکی جام جهانیه که در 10 ژوئن شروع میشه و یکی هم انتخابات میان دوره‌ای. تا این دوتا تمام نشه دست به جنگ نمیزنه، چون همونطور که تمام هم خبرنگارانتون گفتن و هم تمام خبرگزاری های جهان میگن، این جنگ در درون اتحادیه، در ایالات متحده آمریکا به خصوص در میان طرفداران ترامپ بسیار نامحبوبه، صرف نظر از این که در زندگی روزمره آمریکایی ها هم با بنزینی که میزنن مستقیما تاثیر داره. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. در ادامه سفر شهباز شریف نخست وزیر پاکستان به چین، فرمانده ارتش پاکستان آسم منیر هم روز دوشنبه وارد پکن شد تا با مقامات چینی دیدار و گفتگو کنه. شهباز شریف در دیدار با مقامات چین گفته مذاکرات بین آمریکا و جمهوری اسلامی پیشرفت قابل توجهی داشته
و اوضاع داره در مسیر درستی پیش میره. همکارم جواد همدانی گزارش میده. سفر شهباز شریف نخست وزیر پاکستان به چین کاملا تحت تاثیر اوضاع خاورمیانه بوده. در سومین روز سفر نخست وزیر پاکستان به چین، فیلد مارشال آصم منیر فرمانده ارتش پاکستان که میانجی کلیدی بین آمریکا و جمهوری اسلامی است، او نیز وارد پکن شده و حضور او در این موقع بسیار جلب توجه کرده، چون سفرش به چین پس از دیدارهای او با مقامات جمهوری اسلامی در تهران داره صورت میگیره و بر اساس برخی منابع پاکستان از چین انتظار داره که چین به عنوان ضامن توافق بین آمریکا و جمهوری اسلامی عمل کنه و دلیلش هم اینه که بی‌اعتمادی بین آمریکا و بین ایران و آمریکا خیلی زیاد است و مانع بزرگی است در راه رسیدن به صلح در خاورمیانه. روز دوشنبه شی جین پینگ رئیس جمهوری چین نیز از تلاش‌های میانجیگران پاکستان تحسین کرده و آقای شریف نیز بر لزوم تلاش‌های مشترک چین و پاکستان برای تضمین صلح و ثبات در منطقه تاکید کرده و شهباز شریف از شی جین پینگ رئیس جمهوری چین در واقع به خاطر حمایتش از ابتکارات آتش بس اسلام آباد نیز تشکر کرد. نخست وزیر پاکستان شهباز شریف گفت که پاکستان کاملا از دستور کار 4 ماده رئیس جمهور شی که با هدف ارتقاء صلح و ثبات در واقع پیش کشیده بود از این حمایت میکنه و نیز گفت که اسحاق دار معاون نخست وزیر پاکستان و وزیر خارجه چین این دو نفر هم یک برنامه 5 ماده‌ای را برای کمک به پیشبرد تلاش‌های آتش بس در خاورمیانه اعلام کردند. رویترز به نقل از 2 مقام اسرائیلی گزارش داده بنیامین نتانیاهو نسبت به تفاهم‌نامه در حال مذاکره میان تهران و واشنگتن ابراز نگرانی کرده و گفته اسرائیل نفوذ چندانی بر تصمیم‌های دونالد ترامپ درباره ایران نداره. به نوشته رویترز، اسرائیل تا حد زیادی از مذاکرات مربوط به توقف جنگ کنار گذاشته شده و نتانیاهو خواستار حفظ حق ادامه عملیات علیه تهدیدهای احتمالی از جمله در لبنان شده، موضوعی که میتونه توافق رو با چالش روبرو کنه. همچنین یائیر لاپید رهبر اپوزیسیون اسرائیل گفته توافق در حال شکل‌گیری میان تهران و واشنگتن هیچ یک از اهداف اسرائیل رو در جنگ تامین نمی‌کنه. او همینطور نتانیاهو رو به ناتوانی در اثرگذاری برای گرفتن توافق بهتر متهم کرده. لاپید گفته این توافق برای اسرائیل، برای منطقه و برای مردم ایران بده. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل ایران از تل‌آویو به اون پیوسته. آقای جاودانفر، میدونم که هنوز بازی تمام نشده، اما اگر با همین مسیری که در افق دیده میشه به پایان برسه، این چیزی نیستش که آقای نتانیاهو به دنبالش بود هست؟ واقعا بستگی داره که اگر مسئله اورانیوم ذخیره شده، اورانیومی که 60% به غلظت 60% تولید شده، اگر اون از ایران خارج نشه و اگر ایران بتونه با روند غنیسازی، با برنامه غنیسازی خودش ادامه بده، این خیلی شکست بسیار بزرگی برای آقای نتانیاهو خواهد بود. مسئله موشک‌ها هم بسیار مهم هستند و مسئله حمایت حکومت ولایت فقیه از گروه‌های نیابتیش در منطقه که اسرائیل رو تهدید می‌کنن، ولی مهمتر از همه همون چیزایی که عرض کردم، موارد مهم در مورد برنامه اتمی ایرانه. به نظر من آقای ترامپ در مورد این مسائل کوتاه نخواهد آمد، با وجود اینکه نگرانی در اسرائیل وجود داره. باید صبر کنیم و ببینیم. آقای لاپید، خب در اسرائیل ما سیاست داخلی خودش رو، سیاست داخلی داریم. هر چقدر آقای اگرم واقعا نتیجه این مذاکرات خوب باشه و مثبت باشه برای اسرائیل، خب طبیعی هستش که اپوزیسیون اسرائیل خواهد گفت که این خوب نیست، به خاطر مصلحت خودش، به خاطر اینکه به آقای نتانیاهو ضربه بزنه. فراموش نکنین که امسال به نظر میاد که در ماه سپتامبر ما دوباره انتخابات در اسرائیل خواهیم داشت. خب طبیعی هستش که اپوزیسیون واقعا از هر فرصتی استفاده خواهد کرد برای اینکه آقای نتانیاهو رو ضعیف نشون بده. چه چیزی به نظرتون آقای نتانیاهو در این توافق به دنبالش هست؟ اگر واقعا اونطور که گفته میشه حتی بحث انتقال اورانیوم به مثلا 60 روز دیگه بخواد انتقال پیدا بکنه، یا حتی الزاماً
مستقیما همش رو منتقل نکنن، رقیق بکنن، به کشور ثالث بدن. همه اینها چقدر با اون دستاوردی که آقای نتانیاهو در این جنگ به دنبالش بود همخوانی داره؟ بزرگترین دستاورد سرنگونی براندازی حکومت در تهران بود که به نظر میاد یک برنامه‌ای هم موساد داشت با گروه‌های کرد در شمال کردستان عراق که اونها وارد ایران میشن. البته ما برنامه کامل رو نمیدونیم، چون همه میدونن که نیروهای کردستان در عراق چیزی بیشتر از 10,000 نفر نیستن و حالا هر چقدر نظری داشته باشیم در مورد موساد، همه میدونن که اونها بالاخره اطلاعاتی که از ایران دارن دقیقه و کسی که در خارج حتی در اندیشکده و دانشگاه و اطلاعات غیر سری داره میدونه که با 10,000 نفر نمیشه یه حکومت رو براندازی کرد. پس میشه گمان کرد که کسانی تعداد بیشتری دیگری هم موساد به احتمال زیاد در نظر داشته که بعداً ملحق بشن به این 10,000 نیرو در ایران برای براندازی رژیم و این یکی از بزرگترین اهداف این جنگ بود. ولی بعد از جنگ آقای اردوغان مطلع شد، به نظر میاد که بر اساس نیویورک تایمز جاسوسایی که جمهوری اسلامی ایران در گروه‌های کرد در شمال عراق داشتن به ایران گفتن و ایران به آقای اردوغان گفت. آقای اردوغان که می‌بینیم چقدر متنفر هستش از گروه‌های سیاسی کرد در خود کشور خودش و در بیرون از کشور خودش، به خصوص در کشورهای مجاور، اون اومد و جلوی این برنامه رو گرفت و آقای ترامپ رو متقاعد کرد که جلوی این برنامه رو بگیرن. خب این یکی از بزرگترین میشه گفتش که واقعا شکست‌هایی بود برای اسرائیل، چون اسرائیل تنها دو راه حل وجود داره برای اسرائیل در قبال جمهوری اسلامی، یا براندازی یا جنگ، چون جمهوری اسلامی متاسفانه با ما نمیخواد مذاکره بکنه. خب این برای اسرائیل شکست بود که این برنامه رو آقای ترامپ کنسل کرد. بعد از اون برای اسرائیل تنگ هرمز مشکل اسرائیل نیست، مشکل بیشتر کشورهای حاشیه خلیج فارسه. برای اسرائیل همون ذخایر 80% اورانیوم، اسرائیل میخواد تمام برنامه غنیسازی جمهوری اسلامی ایران برچیده بشه، موشک‌هاش محدود بشن، به شلیک نکنن، که نرسن به اسرائیل و جلوی حمایت مالی و نظامی از حکومت رو به نیروهای نیابتیش بگیرن. اینها واقعا اهداف اسرائیل هستن. واقعیت بخوام بگم به نظر من آقای نتانیاهو بیشتر الان داره مهمترین اولویتش همین اورانیوم هستش. حالا بخواد خارج از ایران کنن، کشور ثالث بره، بخواد تحت نظارت آژانس در ایران اون رو بخوان از بین ببرن، حالا هر چیزی، ولی برای اسرائیل، نه فقط برای آقای نتانیاهو، برای تمام احزاب اسرائیل این مسئله خیلی خطرناک هستش و مهم هستش، مسئله اورانیوم 60% و برنامه غنیسازی در داخل قلمرو ایران. ایالات متحده و اسرائیل تا اندازه زیادی شاید هم قابل درک است اهدافشون رو در این جنگ کم و بیش مبهم نگه داشتن، حالا به جز خود بحث این که ایران هرگز نباید سلاح هسته‌ای داشته باشه. اما در اون اوایل جنگ نشانه‌های روشنی بود، شما منم بهش اشاره کردید، که به نظر تغییر حکومت، تغییر رژیم یکی از اهدافشون بود. از حرفای اول آقای ترامپ که گفته بود بعد از اینکه عملیات ما تمام شد مردم برید و نهادهاتون رو بگیرید، تا مصاحبه‌ها با حرفایی که بنیامین نتانیاهو میزد. اگر واقعا هدف تغییر رژیم بوده توسط قدرتمندترین کشور دنیا، ارتش دنیا، تنها ابرقدرت دنیا، در کنار قوی‌ترین ارتش خاورمیانه اسرائیل، کجای کار رو به نظرتون اشتباه رفتن؟ چه اشتباهی در محاسبات داشتن که ناکام موندن؟ ببینید واقعا آقای ترامپ اجازه نداد که این برنامه موساد واقعا اجرا بشه. این برنامه موساد رو آقای رونالد برگمن نوشته بود در نیویورک تایمز که از اون میخواستن استفاده بکنن برای وارد شدن به ایران و یک برنامه‌ای داشتن برای براندازی. خب ما نمیدونیم، وقتی که اجازه نداد آقای ترامپ که همچین چیزی برنامه‌ای اجرا بشه، ما نمیدونیم واقعا چه برنامه دیگه بود. شما نمیتونید با بمبارون یک حکومت رو براندازی بکنید، با نیروی هوایی شما نمیتونید یک حکومت رو براندازی بکنید، باید از زمین باشه، همونطور که دیدیم در مثلا در سوریه یا در عراق یا در افغانستان وقتی که طالبان رو سرنگون کردن در سال 2001 نیروهای آمریکایی و نیروهای افغانی
ولی واقعا برای ایران، برای سرنگونی حکومت باعث یک نیروی مسلحی باشه که با جمهوری اسلامی ایران رو بیاد سرنگون بکنه از داخل. و این تا اونجایی که ما میدونیم بر اساس اطلاعات عمومی این برنامه بود، ولی آقای ترامپ واقعا صرف نظر کرد و ما نخواهیم دانست های برنامه‌های دیگری در آینده دارن. شاید من به شما میگم، واقعا میگم، تو جمهوری اسلامی که از هر چی بیشتر حکومت شعارگرا میشه و واقعا به نظر میاد که دارن بیشتر برمیگردن به روزهای اول انقلاب، به جای اینکه یاد بگیرن از اشتباهاتشون دارن همون اشتباهاتشون رو دارن دوباره تکرار میکنن. شاید سیاست‌های خود حکومت باعث براندازیش بشه، به خصوص ما که میبینیم که همچین حکومتی واقعا قدرت اصلاحات اقتصادی رو نداره. چرا اگه بخواد اصلاحات اقتصادی انجام بشه باعثی خیلی از گروه‌های فاسد از بین برن و خیلی از همین گروه‌های فاسد که ضربه به اقتصاد میزنن مال خود حکومت هستن و تا وقتی که این مسئله حل نشه حکومت واقعا بیشتر تیشه به ریشه خودش میزنه و شاید همین مسئله باعث فروپاشی حکومت بشه بدون اینکه اسرائیل و آمریکا بخوان اقدام نظامی بکنن. ممنونم از شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل آویو. مقامات اسرائیل همینطور با نگرانی مذاکرات ایران و آمریکا رو دنبال میکنند. تامیر هیمن، رئیس پیشین اطلاعات ارتش اسرائیل، میگه اگر جنگ با همین توافق تموم بشه، اسرائیل به اهداف اصلی که برای جنگ تعریف کرده بود نرسیده. گزارشی ببینیم از همکارم بابک اسحاقی. در اسرائیل همچنان با نگرانی احتمال توافق بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی را دنبال میکنن و نه تنها نگرانی، گفته شده در اسرائیل که این توافق در حال حاضر آنچه که به نظر میاد یک توافق بد هستش، توافقی که بسیار با بدبینی در اسرائیل با اون روبرو شدن، در حالی که تصمیم بر این هستش که مقامات اسرائیلی، مقامات رسمی حداقل در این رابطه فعلا چیزی نگوین و اظهار نظر نکنن. اما رسانه‌های اسرائیلی از قول مقامات اسرائیلی میگویند که این توافق هیچ گونه اهداف اسرائیل را در رابطه با جنگ، یعنی پایان برنامه هسته‌ای، پایان برنامه موشکی و پایان حمایت جمهوری اسلامی از نیروهای نیابتی را شامل نمیشه. کسی که آشکارا در این رابطه صحبت کرد تامیر هایمن، فرمانده پیشین رکن اطلاعات ارتش اسرائیل بود و گفت که اگر این جنگ واقعاً با چنین توافقی به پایان برسه، باید گفت که تراز این نبرد برای اسرائیل کاملا منفی هستش و اسرائیل در عمل به اهداف اصلی جنگ آنگونه که تعریف شده دست پیدا نکرده. او گفت که تنها معیار واقعی برای دستیابی، برای سنجش دستاوردهای اسرائیل زمان گریز جمهوری اسلامی برای به دست آوردن بمب اتم هستش. در حال حاضر طبق آنچه که در برجام آمده بود چیزی حدود 1 سال بود و در حال حاضر اگر توافقی امضا بشه باید که بسیار طولانی تر از 1 سال باشه برای فرار جمهوری اسلامی برای به دست آوردن بمب اتمی. در کنار اون روزنامه معریف هم میگوید که اگر رژیم ایران بخواد به برنامه اتمی خودش ادامه بده و سلاح هسته‌ای به دست بیاره، هیچ توافقی در این رابطه نمیتونه جلوی اسرائیل را بگیره تا از امنیت خودش دفاع بکنه. بابک اسحاقی گزارش میداد. در ایران انتقاد برخی گروه‌های درون حکومت به شیوه مذاکرات ادامه داره. علیرضا سلیمی، عضو هیئت رئیسه مجلس، گفته واشنگتن هیچگاه به دنبال مذاکره واقعی برای پایان دادن به تنش‌ها نبوده و از گفتگو صرفاً به عنوان ابزاری برای تله‌گذاری و پیشبرد اقدامات خصمانه بعدی استفاده میکنه. ابراهیم رضایی، سخنگوی کمیسیون امنیت ملی مجلس، هم با تاکید بر حفظ توان هسته ایران گفته در مذاکرات نباید هیچ تعهدی پذیرفته بشه که به تضعیف قدرت بازدارندگی کشور منجر بشه. از سوی دیگه مقامات بلندپایه جمهوری اسلامی بر ادامه روند مذاکرات و تعاملات خارجی تاکید دارند. مسعود پزشکیان، رئیس دولت، گفته این مسیر باید به گونه‌ای پیش بره که حقوق ملت ایران به گفته او به طور کامل تامین بشه. غلامحسین محسنی اژه‌ای، رئیس قوه قضاییه، هم با تاکید بر تداوم هماهنگی میان قوا و حمایت از مدیریت مجلس محمد باقر قالیباف رو مدیری میدان دیده توصیف کرده و گفته او در جنگ‌های اخیر هم در عرصه میدان و هم در دیپلماسی جهاد کرده. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، با ما آقای نامور حقیقی، هرچند زود هنگام هست اما اگر به توافق برسیم که به نظر میرسه داریم بهش نزدیک
میشیم، تازه به نظر کار کسانی مثل قالیباف شروع میشه در داخل برای فروختن این توافق به بعضی از منتقدان. بله، با سلام خدمت شما جناب فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. بله، هم آقای ترامپ این مشکل داره، هم جمهوری اسلامی، برای اینی که مخالفان جدی داره و این مخالفان در نهادهای قدرت حضور دارن، در تلویزیون به طور روزانه علیه توافقات و بحث مذاکرات دارن صحبت میکنن و حتی برخی از این درگیری ها و چالش ها در میدان ها و خیابان ها هم که شبها تجمع هواداران نظام هست کشیده شده و خب این مسیری است که ادامه داره. علتش هم این است که الان خب موقعیت رهبر جدید در حد اندازه رهبر گذشته نیست و اون کسی که میتونسته به قول معروف فصل خطاب باشه و در نتیجه اونها به خصوص دیدیم دیگه دیروز معاون اجرایی آقای رئیسی مدعی شد که این حرفایی که از قول آقای خامنه‌ای میزنن که آقا رهبری هم موافقه یا رهبری هم چیز کرده، اینا در واقع جعلیه، چون غیر مستقیم گفتن تا ما صدا و تصویر نشنویم. اینا رو در حقیقت همین تیم قالیبافی دارن در میارن. پس بنابراین حل مسئله بسیار دشواره. حالا چند جور این رو میشه دید که چطوری میشه غلبه کرد. یکی در مورد انتصابات گفته میشه، مثلا آقای جلیلی که حالا بعد از جنگ 12 روزه عملاً تو شورای عالی امنیت ملی، یعنی بعد از که آقای لاریجانی اومده، حضور نداشته و احتمالاً یه جایگزین پیدا خواهد کرد. جایگزینش مشخص میکنه که حاکمیت چه مسیر رو میخواد طی کنه. بحث تلویزیونه که اونم در مورد جایگزین آقای جبلی بحث گفتگو، خب دوره 5 سالش هم داره تموم میشه، اونم تعیین کننده خواهد بود. نکته سوم، در نهادهایی که ثروت هست، اطلاعات هست، اینا خیلی نفوذ دارن و دسترسی امنیتی دارن، اونا هم باید ببینیم که سیستم چیکار میکنه. علاوه بر این اینا مجموعه مخالفین نتورکشون خیلی قدرتمنده، یعنی ترکیبی از جبهه پایداری، گروه مسافه و همچنین هواداران و کارگزاران دولت رئیسی. اینا هم منابع مالی دارن، هم نتورک دارن و هم در حقیقت همچون گفتم دسترسی اطلاعات امنیتی دارن و تو مجلس هم بالاخره یه پایگاه 30 تا 70 نفره دارن. همه اینا میتونه تاثیرگذار باشه در تصمیم گیری، اما من فکر میکنم حاکمیت متوجه شده به محدودیتاش در مورد مسئله اقتصاد و همچنین مسئله این که خب مسئله جنگ ایران با آمریکا و اسرائیل انجام شده. خب این جنگی نخواهد بود که برنده بشن، ایران که نمیتونه آمریکا اسرائیل شکست بده، ولی از لحاظ خودشون تا همینجا که آمریکا اسرائیل رو متوقف کردن به اون اهداف تغییر ساختاری اونا دست پیدا نکردن، برای اینا پیروزیه و از الان میتونن با به قول معروف با اعتماد به نفس بیشتری وارد مذاکرات بشن و توافق کنن. ولی خب مسئله الان اینه که ایران مشکلش تضمین‌ها در مورد رفع تحریم، تضمین‌ها در مورد عدم حمله است و اینکه اگر اورانیوم ها خارج بشه اقدام متناسب رو آمریکا انجام میده یا نمیده. در مورد این هنوز نتونستن به توافق دست پیدا کنن، قراره تو دوره مذاکرات انجام بشه. آمریکا هم خب طبیعیه که برداشتش اینه که من اگر امتیاز میدم باید منجر به تغییر راهبرد ایران بشه، چه در مورد آمریکا، چه در مورد اسرائیل و چه در مورد سیاست محور مقاومت. و اگر این امکانات دوباره منجر به بازسازی اونا بشه، خب آقای ترامپ دست رو باخته. و همچنین در مورد غنیسازی که مطمئن بشن ایران امکان ساخت سلاح هسته‌ای نخواهد داشت. بنابراین این بی‌اعتمادی همچنان ادامه داره. حالا باید ببینیم تو مذاکرات میتونن حل کنن یا نه. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. برخی چهره‌های مخالف جمهوری اسلامی در آمریکا از رویکرد احتمالی دولت ترامپ در مسیر توافق انتقاد کردند. برای نمونه سعید قاسمی نژاد از چهره‌های نزدیک به شاهزاده رضا پهلوی تلویحاً از ترامپ انتقاد کرده و گفته اگر دولت آمریکا صادقانه به افکار عمومی آمریکا اعلام می‌کرد که ادامه عملیات نظامی میتونه شامل هزینه‌های مثل افزایش قیمت انرژی و درگیری زمینی باشه، هوشمندانه‌تر بود
و مردم هم از این صداقت قدردان می‌شدند. و اضافه کرده که باید گفته میشد که مسیر دیپلماسی احتمالاً نمیتونه اهدافی رو محقق کنه که با استفاده از زور بیشتر قابل حل بود، اما آمریکا مایل به رفتن در این مسیر نبوده و این رویکرد ممکنه حل مسئله رو به رئیس جمهوری‌های آینده و نسل‌های آینده موکول کنه. امید شمس عقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن به ما پیوسته. آقای شمس، این تنها نمونه هم نیستی که به خصوص در هفته‌های اخیر، به خصوص در روزهای اخیر، انتقادات این چنینی رو داریم بیشتر و بیشتر می‌بینیم از چهرهایی که در ابتدا بسیار حامی آقای ترامپ بودن. اگر واقعا آقای ترامپ توافقی با جمهوری اسلامی امضا بکنه که خیلی ساده‌تر از اون چیزی بود که خیلی ها پیشتر انتظار داشتن، چه تأثیری به نظرتون خواهد داشت برای کسانی که امیدوار بودن آقای ترامپ ناجی ایرانیان بشه، باعث سقوط جمهوری اسلامی بشه؟ درود بر شما جناب فرزاد و بینندگان. خب طبعا این گروه ناامید خواهند شد، محاسباتشون به هم خواهد ریخت. در عرصه سیاسی شما اگر تنها و تنها یک استراتژی رو مد نظر داشته باشید و تنها به دنبال یک برون رفت مطلوب باشین، اون تصور و نتیجه مطلوب خودتون رو فقط روش حساب کرده باشین، شگفت زده خواهید شد و میتونه برای شما هزینه سیاسی سنگینی داشته باشه، به ویژه در چنین مسائلی. اما آنچه که به نظر من خیلی واضحه در وضعیت فعلی این در واقع مذاکرات و اتفاقات این هستش که خب یه سری گمانه‌زنی‌هایی وجود داره، یه سری انتقاداتی وجود داره که فقط هم از جانب در واقع حامیان غیر امریکایی حملات آقای ترامپ نیست، بلکه از سمت خود حزب ایشون هم هست و بسیار هم انتقادات شدیدی هست راجع به آن چیزی که جنس این توافقی است که مد نظر. اما در این حال در نظر بگیریم که در زمانی که عمان میانجیگری میکرد در مذاکرات، تقریبا همه به این نتیجه رسیده بودن که توافقی داره شکل میگیره. حتی به این تصور رسیده بودن که اسرائیل به شکلی در حاشیه قرار گرفته و در تصمیم آقای ترامپ اونقدر نتونسته تاثیرگذار باشه و از این بابت بسیار ناراحت است. و نهایتا ما دیدیم که هیچ یک از اون امیدها و نشانه‌های پیشرفت و غیره منجر به توافق نشد، بلکه منجر به جنگ شد. امروز هم این بخشی از اون چیزی که ما می‌بینیم، حقایقی که وجود داره در کنار اون گمانه‌زنی‌ها، یک بخشش این هستش که همچنان ما با دو طرح، با دو مدل از توافق روبرو هستیم. یکی اون که آکسیوس داره اعلام میکنه، یکی اون که یکی از شبکه‌های خبری نزدیک به قطر اعلام کرده که مرتبط است با اون مدلی که جمهوری اسلامی میخواد. کاملا این دوتا با هم متفاوت هست. در یک سمت کاملا جمهوری اسلامی میگه ما حاضر نیستیم اورانیوم غنی شده رو خارج بکنیم، اون سمت ایالات متحده اینو خط قرمز دونسته. در این شرایط دونالد ترامپ به جای اینکه، یعنی اگر اون مدل مطلوب جمهوری اسلامی مد نظر بگیریم که انگار ترامپ داره سعی میکنه تسهیل کنه وضعیتی که به توافقی برسه، خواسته‌هاشو کم بکنه، از اون ور ما میبینیم که ترامپ توافق رو گره زده الان با یک اجباری برای 6-7 کشور مهم منطقه برای ملحق شدن به پیمان ابراهیم. یعنی به جای اینکه شرایط تسهیل بشه، حالا پیچیده‌تر شده. ما میدونیم هیچ کدوم از این کشورها با هم دیگه یک رویکرد به اسرائیل ندارن، منافع مشخص و یکسانی نسبت به وضعیت رابطه با اسرائیل ندارن و اونها رو در واقع یک جور نیاز اجباری خوانده چنین توافقی رو. همه اینها میتونه پیچیده‌تر بکنه. در کنار این ما میبینیم که یه سری شاخصه هایی که نشون دهنده میزان ریسک یا اعتماد به چنین توافقی هست اصلا تغییر نکرده. برای مثال در واقع اینشورنس کمپانی ها یا کمپانی های بیمه به شدت دارن در واقع اون هزینه رو که برای بیمه اعلام میکنن افزایش میدن یا حتی نگه میدارن اون اندازه‌ای که برای جنگ بود. اینا نشون میده که اعتمادی به توافق وجود نداره در این گروه ها و آن چیزی که در صحنه داره اتفاق میفته، مثلا خبری که منتشر شده از زدن درون پهپاد ایالات متحده در قشم، اینا همه نشون دهنده این هستش که عملاً آنچه که در واقعیت صحنه داره رخ میده بیشتر به سمت تشدید تنش میره تا آن سرعتی که دیپلماسی سعی میکنه اینها رو حل بکنه. ممنونم از شما. امید شمس عقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.